بله، سلام شاگرد عزیز، روز خوب خدا کنه شروع کرده باشین. بازم ما آمدم که چند جمله سویدنی را به زبان دری براتون تشریح کنم. امروز کدام روز است؟ Vilken dag är det idag؟ کدام روز است این امروز؟ میتونید جواب بگوین. Det är tisdag idag 29 september. امروز سه‌شنبه 29 سپتامبر. یک دانه تکست یا یک تا متن است درباره کی؟ درباره یاسمین. handlar på torget. یاسمین خریداری میکنه در میدانی. توریت میدانی را میگن. متوجه باشین. این را من براتون ترجمه میکنم ولی اینجا خب ببخشین این سوالای تکست بالاست. اینجا QR کد داره، شما میتونین گوش کنین. گفته lyssna på frågorna. بشنوین به سوالا. läs frågorna. بعد از او بخوانین سوالا را. skriv svar. بعد از او هم جوابا را نوشته کنین. میبینیم سوال اول چیز گفته vad gör Jasmin på Möllevångstorget؟ میگه چی میکنه یاسمین در Möllevångstorget؟ Möllevångstorget اون جایی است که ترکاری و میوه فروخته میشه روی کراچی. Vad köper Jasmin؟ چی خریداری میکنه یاسمین؟ Hur mycket kostar det؟ چقدر قیمت داره ای؟ اون چیز خریده چقدر قیمت داره؟ میریم پیش. اینجا هم هستن گفته که یاسمین handlar på torget. یاسمین خریداری میکنه در میدانی. باز اینجا گفته ورب چی رو میگه؟ ورب فعل میگه. handlar خریداری، فعلا رو براتون اینجا تشریح میکنه. خود فعل چی است؟ کردن یک کار فعل میگه. handlar خریداری کردن، شوپر هم خریداری کردن. ولی فرقش است که وقتی که خریداریت مشخص نباشه، معلوم نباشه، میگی من میرم و handla میکنم، مشخص نمیگی چی رو میخرم. ولی وقتی که یک چیز را مشخص یاد میکنیم میگی من میرم فلانی چیز را میخرم. شوپر. سیلیر فروختن، فروگر سوال کردن، سوارر جواب دادن، کوستر قیمت داشتن، بیتالر پرداخت کردن، گور رفتن. این هم کارخانگی امروز از tisdag 29 سپتامبر. دیالوگ است. گفته lyssna på och läs dialogerna. میگه که این را خوب گوش کنین بعد از او بخوانین امی دیالوگا را. یاسمین چی میگه؟ میگه هی. و اینجا هاشم است و قابلش میگه هی vad vill du ha؟ میگه سلام چی میخوایی تو داشته باشی؟ ایده جواب میگه tre äpplen 3 تا سیب ها och 3 päron tack. و 3 تا ناک ها میخوایم تشکر. یاسمین باز میگه vad kostar det؟ چقدر قیمت داره او؟ جوابش میگه det kostar 18 kronor. میگه قیمت داره 18 کرون. این میگه در سوالی هم میگه varsågod و این میگه tack så mycket. varsågod یعنی بفرمایین و tack så mycket هم تشکر. اینجا هم این هم کارخانگی امروز است. گفته dra ett streck från ordet till rätt bild. خط بکشین از لغت درست به تصویر درست. مثلا کاستر و کدام تصویر میخوانه؟ بر از همون خط بکشین. مثلا فروگر، بیتالر، گور و سلیر و هنلر و سوارر و شبر. اینجا چی است؟ اینجا مثل هر وقت باره دیکتامن است. دیکتامن یاسمین هنلر. اینجا املا دارین یا گوش میکنین. هر چیزی که میگه گفته که چندین بار بشنوین بعد از اینجا نوشته کنین.
کارخانگی دلتید، اینجا خلاص میشه، میریم سر کارخانگی هلتید. ایره گفته که بنویسین. اینجا چی می نویسین؟ ایره چی میگه دستی ویدنی؟ اینجا نوشته میکنین و ایره چی میگه نوشته میکنین. نم تو کلش زیرش می نویسین. این هم کارخانگی امروز است، tisdag 29 سپتامبر، سه‌شنبه 29 سپتامبر. QR کد داره، گوش میکنین چندین مرتبه. تکست است یا متن است درباره لیا handlar. لیا میخره. Hon heter Lea, او نام داره لیا. Hon har inte mjölk, او شیر نداره. باز گفته bröd, ägg och smör hemma. میگه او نداره شیر، نان، تخم، مسکه در خانه. Hon skriver på ett papper. او میگه که نوشته میکنه در یک تا کاغذ. Det är en lista و او از یک لیست. Hon går till affären و او میره تا به مغازه. Hon tittar på listen و او میبینه روی کاغذ همون لیستی که داره. Hon hämtar mjölk, bröd, ägg och smör. او میگیره چیره؟ شیر، نان، تخم و مسکره. Hon går till kassan و میره تا به همون کاسه، همون جایی که پیسه را آدم میده، کاسه میگه. Hon står i kö و او استاده است در کجا؟ قطار. Hon betalar او پرداخت میکنه. Hon betalar med kort او پرداخت میکنه با کارت. Det kostar 75 kronor و قیمتش میشه 75 کرون. کارخانگی اینما قدر بود. خدا کنه فهمیده باشین. باز هم اگه براتون سوال پیدا میشه میتونین در واتساپ از من یا از لیسا پرسان کنین. روز خوب داشته باشین. خدا حافظتان.